درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم با یک گفتگو در خصوص موضوع جنگ، همین حمله اسرائیل و جنگ. آیا واقعا خوبه بده؟ اینا رو می‌خوایم با دکتر نوذری گفتگو داشته باشیم در این زمینه. میره پیش دکتر نوذری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان عزیز شما به ویژه در ایران. خوشحالم که در خدمت شما هستم. ما هم خوشحالیم که شما رو داریم و سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه رو پذیرفتین. دکتر جان، ما اتفاقا شما یه پرسش و پاسخی داشتین در اینستاگرام، همون دیدم خیلی جالب بود و میخوام در همون زمینه با هم صحبت کنیم، ببینیم که این موضوع جنگ، چون خیلی الان صحبت میشه در این فضای مجازی، در توییتر، این طرف مثلا محافل سیاسی مجازی بگم بهتره، که مثلا بعضیا میگن که آقا اسرائیل میاد در ما رو نجاتمون میده، بعضیا میگن نه اسرائیل نمیتونه ما رو نجاتمون بده و اینکه به هر حال این حمله خوبه، بعضیا مخالفن بعضیا موافقن. میخوام ببینم که خب به هر حال شما هم الان یه مدتی هستش که در این فضا فعال هستین، مشغول هستین، دارین میبینین، رصد میکنین و اطلاعات جامعی دارین. خودتون به اسرائیل سفر داشتین، اسرائیل رو از نزدیک دیدین، مردمش رو دیدین، نشست و برخاست داشتین با محافل علمیش و با مردمش. میخوام ببینم نظرتون چیه کلا راجع به این حمله اسرائیل به ایران و دولت اسرائیل به طور کلی. چی فکر میکنین شما؟ ممنون هستم. ببینید افشین گرامی، مدت هاست که ما رو به ابتذال، به بدبختی و به سرنگونی عادت دادن و مرتب اتفاقا به این بدبختی های ما جایزه هم میدن. اگر شما نگاه کنید به جایزه هایی که ایرانیان گرفتن در سالهای اخیر، کم و بیش به خاطر اون بدبختی ها هست که به ما جایزه دادن، به خاطر اون نگونبختی هاست، نه به خاطر پیروزی های ما. و این ادامه داره، این شستشوی مغزی ادامه داره. هیچ نخست وزیری، هیچ رئیس جمهوری، هیچ دولت مردی خواهان یک ایران آزاد و آباد نیست. امکان نداره. ایران یک بازار بزرگ هست و برای به تاراج بردن ثروت این بازار بزرگ شما نیازمند به تنش هستید. بازار نیازمند به تنش است و این تنش رو شرکت‌های بزرگ ایجاد می‌کنند، رسانه‌های اونها و سرویس‌های اطلاعاتی اونها، و به همین دلیل همونطور که خود شما بارها فرمودید بالای 500 میلیون دلار در سال خرج رسانه‌های فارسی زبان خارج از کشور میشه که امروز میبینید که به راستی در نزد مردم ایران دیگه اعتباری ندارن، رسوا شدن، دست اونها روش شد، دست اون اپوزیسیون ساختگی هم روش شد، دست اعضای گروه منشور هم روش شده و امروز صحبت از یورش به ایران هست، بمباران کردن ایران هست. این یا به خاطر واقعا حماقت هست، یا به خاطر درماندگی و استیصال هست، یا به خاطر خیانت هست. چطور ممکنه شما متوجه نشده باشید که جنگ ایران شما رو از بین میبره؟ مگر جنگ شوخی هست؟ اما مهمتر از اون جنگ روانی است. جنگ روانی به مراتب مهمتر از جنگ فیزیکی هست و دارن هم میهنان ما رو آماده میکنن برای ویرانی ایران و اون تحلیلگران سیاسی اونها هم در رسانه ها حمایت میکنن از این حمله کردن به ایران. اینجا میخوام به شما بگم که مردم اسرائیل هم به گروگان گرفته شدن. همونطور که خود شما فرمودید من بارها به اسرائیل دعوت شدم، یهودی هم نیستم. در اونجا 4 سخنرانی هم کردم، هم در حدثه که یک مرکز پژوهشی این کشور هست، هم در تل‌آویو و هم در دانشگاه قدس فلسطینی ها. با اونها هم در ارتباط بودم. شما تنش رو در میان همه اونها میبینید. الان سالیان سال هست که مردم اسرائیل روز خوش ندیدن، اونها رو هم به گروگان گرفتن. مانند مردم یوکرین، بالای 1 میلیون نفر در اروپا کشته شدن در این جنگ یوکرین و روسیه. اما کسی واقعا اهمیتی میده؟ از اون کشته ها کسی یاد میکنه؟ کشور آلمان امروز داره کمک میکنه به صدها و هزاران جوانی که در یوکرین دست و پای خودشون رو از دست دادن، دست و پای اونها رو بریدن.
یعنی شما فکر نکنید ما تنها کشته شدگان رو داریم. جمعیت بالایی از اوکراین خارج شدن و دیگه هرگز به میهن خودشون بر نمیگردن. و ببینید چگونه به ابتذال زلنسکی جایزه میدن. زلنسکی دیگه جایزه نبوده که این آدم نبرده باشه. اما نگاه کنید ببینید سرزمین او کجاست. برگردیم به میهن خودمون. همونطور که گفتم هیچ دولت مردی، هیچ نخست وزیر خواهان یک ایران آزاد و آباد نیست، به ویژه آقای نتانیاهو. نگاه کنید به سابقه این آدم، نگاه کنید به گذشته این آدم. در دولت این آدم همین حالا وزرای حضور دارند که روی لیست تروریست هستند، یعنی ممنوع الورود هستند به بسیاری از کشورهای غربی، یعنی جنایتکار هستند، ارتدوکس هستند، دست راستی هستند، افراطی هستند. یا شما نگاه کنید به همین نقش رادیو اسرائیل در زمان خودکشی سال 57. رادیو اسرائیل به معترضین آدرس میداد که خمینی گفته که فردا کجا شما اعتصاب داشته باشید، اعتراض داشته باشید، چی با خودتون ببرید. و رادیو بی بی سی، این دو رادیو شما مراجعه کنید به تاریخدانان ما، به مردم ایران آدرس میدادن که چگونه و چطور اعتراض کنن تا رژیم گذشته از پا در بیاد. گفتم که خود مردم اسرائیل هم به گروگان گرفتن. این بسیار مهم هست، این قسمت صحبتام افشین گرامی، و چقدر خوشحال هستم که از این طریق میتونم اون رو شاید برای نخستین بار به ویژه با جوانان ایران در میون بگذارم. یک پرسش سخت دارم از شما افشین گرامی. به نظر شما چند سالش هست فرهنگ یهود چند سالش هست؟ خیلی به نظر من قدیمیه، بیش از، یعنی شاید قدمتش از خود دین یهود قدیمی تر باید بشه فرهنگ یهود. من فکر میکنم اینطوری بشه. چند هزار سال میشه. بله A+ گرفتید، چون به یک نکته بسیار مهم، واقعا A+ گرفتید 20. چون یک نکته مهم هست در این جمله شما، گفتید که قدمتش از مذهب یهود هم حتی بالاتر است. ببینید ما فرهنگ یهود داریم، یک فرهنگ کوانسال هست، چقدر که زیباست، چقدر که قدیمی است، چقدر که غنی و ثروتمند هست. و یک مذهب یهود داریم که این فرهنگ رو گروگان گرفته. این فرهنگ به راحتی برمیگرده به 4000 سال پیش، در حالی که این مذهب برمیگرده به حدود بالای 3000 سال پیش. و اصلا شخصی به نام موسی در سرزمینی به نام مصر حضور نداره. من هر کسی رو به چالش میکشم که شما یک سند، یک کاغذ، یک مدرکی، یک اتم مدرک تهیه کنید که شخصی به نام موسی در سرزمین مصر حضور داشته و ما باستی که از خودمون خجالت بکشیم اگر فکر بکنیم که دریایی باز شده در مصر. دریایی باز شده، شما تصورش رو بکنید، دریای سرخ باز شده و آدم‌ها دارن ازش عبور میکنن. و من یه پرانتز اینجا کوتاه بگم برای اینکه بینندگانم بدونن. شما چندین سال در مصر کار تحقیقاتی انجام دادین، یعنی این ادعای شما ادعای علمیه، یعنی همینجوری از خودتون نظر شخصی نیست. من خواستم فقط این ممکنه یک کوچولو توضیح بدین چند سال شما تو مصر روی این موضوع تحقیق کردین، برای چی اصلا تو مصر بودین، که بدونن که این صحبتی که شما دارین میکنین بر مبنای علمی داره. این صحبتی که همین الان کردین راجع به بودن موسی در مصر یا نبودنش. مرسی. خواهش میکنم. ببینید ما یک فرعون داریم در مصر که زن هست به نام حتشبسوت، حدود 3500 سال پیش، و جسد این حتشبسوت پیدا شد و دولت مصر اجازه داد که از اون CT اسکن گرفته بشه. و من یک میکروبی رو دنبال میکردم، یک میکروبی که مشکلات زیادی ایجاد میکنه، به استخوان صدمات زیادی میزنه، یک میکروب خیلی منحصر به فرد هست. و به خاطر این میکروب سفر کردم به کشورهای متفاوت، به اسرائیل، به مراکش، به کلمبیا، به چین، به تایوان، برای اینکه این میکروب در هر سرزمینی میتونه یک کارت شناسایی خاصی داشته باشه. هر میکروب یک ژنوتیپ داره و شما میتونید این ژنوتیپ رو تغییر کنید و به لطف این ژنوتیپ تاریخ رو نگارش کنید. و من متوجه شدم که دلیل مرگ حتشبسوت که یک فرعون زن هست و 22 سال
فرمان روایی میکرد و چه فرمان روایی فوق العاده ای هست این زن، منحصر به فرد. یک فیلم کوتاه هم در مورد اون تهیه کردم. من متوجه شدم که این میکروب باعث مرگ اون هست، مرگ او شده. این میکروب هست که او رو از پا در آورده. و بعد با دانشمندان مصری که رو در میون گذاشتم، اون هم تایید کردن که بله، در نوشته های ما هم آمده که این زن دچار یک عفونت میشه و این عفونت هست که او رو از پا در میاره. و اون سی تی اسکن رو که شما نگاه میکنید و فرم از دست رفتن استخوان‌های اون این رو نشون میداد. دلیلش واقعا این بود. و بعد در مورد دریای بحرالمیت، شما میدونید که بحرالمیت دختر دریای سرخ است. برگردیم به میلیون ها سال پیش و این دختر از مادر جدا میشه و سرانجام حیات میده به بحرالمیت. و من در مورد بحرالمیت، آب شور این دریا، نمک این دریا، یک مقاله هم چاپ کردم. نمک ها رو هم دنبال میکردم در کشورهای متفاوت و نمک این بحرالمیت یک کاراکتر خاص داره که شما اون رو در هیچ جای دنیا پیدا نمی کنید. تنها 9% به راستی نمک داره، بقیهش مواد مینرال های دیگری هست که کمک کرده تا بتونه در درمان نقشی بازی کنه این بحرالمیت. و حتی از سرزمین مصر در هزاران سال پیش فراعنه مصر به این بحرالمیت می اومدن که امروز در میان مشترک هست، میان اردن و اسرائیل، برای اینکه در این آب، از نمک این آب استفاده کنن برای درمان به ویژه ناراحتی‌های پوستی. بنابراین یک همکاری‌های متفاوتی بوده، همکاری‌های فرهنگی بوده، همکاری‌های علمی بوده، بحرالمیت بوده، این میکروب بوده. نام مشکلی هم داره. نام قدیمش بوده اکتینو، باسیلوس اکتینو میستم کومیتانس، که اخیراً این نام عوض شد اگریگیتی بکتر اکتینو میستم کومیتانس. یک میکروب فوق‌العاده است. اگر بینندگان میکروبیولوژیست شما علاقه‌مند باشن بزنن حسام نوذری اکتینو باسیلوس اکتینو میستم کومیتانس، این پژوهشنامه ها بیرون میاد. حالا برگردیم به اون فرهنگ یهود. یک مقاله هم من چند سال پیش منتشر کردم که شما هم اون رو با هم میهنانمون در میون گذاشتیم. حالا میتونم دوباره برای شما اون رو بفرستم. در مورد پیدایش زبان هست. حضور ما روی کره زمین برمیگرده به 100,000 سال پیش و اون مهاجرت بزرگی که حدود 85,000 سال پیش به حجاز میرسه، ایران بزرگ، حجاز ایران بزرگ، و حدود 65,000 سال پیش به زاگرس ما میرسه، این سو و اون سوی زاگرس. حالا شما همینطور که به جلو بیاید میبینید که در جایی، در سرزمینی، زبانی حیات پیدا میکنه به نام زبان هیبرو و این زبان نقاط مشترک بسیاری داره با زبان عربی. یک نقطه مشترک سرشناس اونها شالوم هست. شالوم یک واژه بسیار مهم هست که در عربی اونها سلام، شالوم و سلام دقیقاً عین هم هستند و ما نمونه‌های بسیار زیادی داریم اینی که این دو زبان دارای ریشه مشترک هستند. و همونطور که پیش از اون هم در اون پژوهشنامه اشاره کردم، زبان، افشین گرامی، یک شبه به دنیا نمیاد. زبان 100 سال، 200 سال، 400 ساله به دنیا نمیاد. بسیار قدیمی تر هست و حدود 50,000 سال پیش گذشتگان ما امکان گفتگوی با هم رو پیدا می کنند. حالا نمیخوام سرتون رو در بیارم. سرانجام حدود 4,000 سال پیش شما واقعا شاهد حضور فرهنگ یهود هستید. یک فرهنگ فوق‌العاده، یک فرهنگ زیبا. اما این زبان بسیار قدیمی تر هست و حدود بالای 3,000 سال پیش مذهب یهود میاد و با این زبان این فرهنگ رو به گروگان میگیره و هنوز هم ادامه داره. یعنی زمانی که مناسب هست این مذهب رو میندازن جلو تا ایجاد حواس پرتی کنن، تا ایجاد هیجان کنن. اینجاست که به شما دارم میگم که مردم اسرائیل رو هم به گروگان گرفتن، همونطور مردم فلسطین رو هم به گروگان گرفتن. ریشه این دو زبان یکی هست. حالا 10 سال هست که این دو مردم در سر و کله همدیگه دارن میزنن به یک دلیل بزرگ، حفظ تنش. حالا تنش امروز منتقل شده به ایران ما. چرا ایران ما؟ چون سرزمین ما ثروتمندترین سرزمین دنیاست. کسی هم به من ایراد نگیره که چرا نگفتم یکی از ثروتمندترین. با صدای بلند اعلام میکنم که ایران ثروتمندترین سرزمین دنیاست.
چرا؟ نه به خاطر نفت و گازش، نه به خاطر معادنش، نه به خاطر مرزهای آبیش که استثنایی هستن، شما بارها در مورد اون صحبت کردید، به خاطر گنجینه فرهنگیش و به خاطر گنجینه انسانیش و همینطور به خاطر گنجینه تاریخیش. یعنی شما این گنجینه تاریخی و فرهنگی رو بگذارید کنار معادن ایران، کنار نفت و گاز ایران و موقعیت جغرافیایی ایران و اینکه 23% از انرژی کل دنیا از سرزمین ایران عبور میکنه. تمام دنیا به ارزش ایران ما پی بردن. زمان اون فرا رسیده که ما هم به ارزش ایران خودمون پی ببریم. بنابراین هدف این هست تا از طریق آقای نتانیاهو یا دار و دسته او، یا از طریق خامنه‌ای و دار و دسته او، یا از طریق حزب الله یا دار و دسته اونها، یا از طریق حماس، این تنش رو زنده نگه دارند. باور کنید افشین گرامی، شما لحظه فکر نکنید که این سرداران شکمگنده ابله، آدم مثلا خجالت میکشه وقتی که به اونها در اون اتاق فرماندهی نگاه میکنه، چقدر مسخره و بی ثبات هستن. شما لحظه فکر کنید که اینها اون منطقه رو دارن میچرخونن. شما نگاه کنید به این آخوندها، نگاه کنید به رئیسی، نگاه کنید به احمدی نژاد، نگاه کنید به روحانی. شما واقعا لحظه فکر میکنید که اینها اصلا دنیا رو میچرخونن. شما نگاه کنید به همین جواد ظریف. یعنی واقعا مایه شرمساری ما هستن، خجالت ما هستن، اما اینها مهرهایی هستند در دست سرویس های اطلاعاتی، در دست شرکت های بزرگ. بارها بینندگان شما گفتن کدوم شرکت ها؟ مانند بلک راک. شما نگاه کنید به بلک راک و تسلطی که روی رسانه های متفاوت داره، رسانه های به ظاهر دشمن اما هر دو از یک جا تغذیه میشن. نگاه کنید به وانگارد، نگاه کنید به استیت استریت، نگاه کنید به مکنزی. مکنزی امروز هم ترودو رو میچرخونه، هم ماکرون رو میچرخونه، هم بایدن رو. خیلی فوق العاده است. یعنی شرکتی که برای اینها تعیین میکنه استراتژی اونها رو، و این شرکت ها تریلیون ها دلار رو در یک سال میچرخونن. یعنی واقعا شما فکر میکنید که اینها خامنه‌ای رو اصلا داخل آدم حساب میکنند؟ شما واقعا فکر میکنید که اینها همین وزرای دولت آقای نتانیاهو رو داخل آدم حساب میکنند؟ یا اینها آقای حسن نصرالله رو داخل آدم حساب میکنند؟ شما نگاه کنید به همین حسن نصرالله، شما نگاه کنید به قیافش، به اون پرخوریهاش، به اون بیسوادیش. یعنی شما اگر لحظه فکر کنید که اینها دارن دنیا رو میچرخونند. بنابراین چطور ما میتونیم به خودمون اجازه بدیم که در این بازی بیفتیم، در این دام که بیاید تو ایران رو بمباران کنید؟ یا اینکه دیگه این ارتش چقدر فوق العاده است، هر کاری مثلا اینطوری نیست. نه، شما لحظه فکر نکنید که ارتش اسرائیل مستقل هست. من دوستان خلبان زیادی دارم، میدونید به پرواز علاقه‌مند هستم، حتی خلبان‌های F-35 امریکایی دوستانم هستن. من میدونم که امکان نداره اسرائیل بتونه کاری انجام بده بدون حضور ایالات متحده امریکا. و شما فکر نکنید که این هواپیمایی که فروخته میشه شما فقط یک خلبان نیازمندش هست. این خلبان هم صبح میره از گاراژ اینو در میاره و پرواز میکنه. اصلا اینطوری نیست. اصلا اینطوری نیست. شما فکر میکنید که امریکایی‌ها اجازه میدن به سادگی کسی به درون این هواپیما دسترسی پیدا کنه؟ به تکنولوژی که در اونها نهفته است، به موتور اونها. مستشاران امریکایی همه جا حضور دارن، مستشارانی که در خدمت شرکت‌های بزرگ هستند، مانند لاکید مارتین یکی از اونهاست، بوئینگ یکی از اونهاست. بنابراین تریلیون ها دلار ما داریم در مورد صحبت میکنیم و اونها اجازه نخواهند داد که این تنش از بین بره. حالا شما هم میخواید واقعا به این تنش آتش بزنید، اون رو زنده نگه دارید؟ ما بایستی که هرچه زودتر با این دشمنان بزرگ نبرد کنیم و پیروز بشیم و خوشبختانه راه حل داره. ببینید چرا تحلیلگران سیاسی رسانه های پارتی زبان بی ثبات هستن و وقت همه شما رو تلف میکنن، از چپ و راست، از بالا پایین؟ چون اونها اطلاعاتی واقعا ندارن از پشت پرده. اونها مثل شما میشینن شب CNN رو نگاه میکنن یا BBC رو نگاه میکنن یا یه مش پرت و پلا به شما میگن. ما هم از پشت پرده بیخبر هستیم افشین گرامی. ما هم نمیدونیم که اونها چه آشی برای ما پختن، اما ما میدونیم که چطور میشه اونها رو شکست و راه شکست اونها خرد همگانی است. با هم بودن هست، هم‌آوایی است، هم پیمانی است و جمعیت میلیونی. بارها
متخصصین نظامی شما توضیح دادند که هیچ قدرتی در ایران ما حریف خرد همگانی و جمعیت میلیونی نخواهد شد. به ویژه اگر نیروهای امنیتی ما، نیروهای مسلح ما هم به این راست پی ببرند که با اونها هم داره بازی میشه. یعنی کافی است که اونها بیان این طرف خط و برای این طرف خط اومدن فقط یک راه حل وجود داره: آگاهی دادن. آگاهی دادن و آگاهی دادن. اما آگاهی دادن به اضافه به داد هم رسیدن، به فریاد هم رسیدن، دست هم دیگر رو گرفتن. بنابراین ما با یک دشمن بزرگ در نبرد هستیم، اما دشمن ما مردم اسرائیل نیستن، اونها هم قربانی هستن. شاید این رو در برنامه شما گفته باشم. خود من 2 بار در اسرائیل در 2 زمان متفاوت سخنرانی میکردم و در 2 بار رفتم به پناهگاه، چون موشک‌های رو شلیک میکردن. نام اونها هم شهاب بود. حالا شما تصورش رو بکنید، یک ایرانی که یهودی نیست داره یه جا سخنرانی میکنه و یک موشکی میاد که ساخت ایران هست و شما ناچار هستید که به پناهگاه برید. و یک بار دیگه خاطرم هست که در یکی از سخنرانی ها یک خانمی بلند شد، دستش رو بلند کرد و گفت من برای نخستین بار میخوام با صدای بلند اعلام کنم که من 30 سال در ارتش اسرائیل خدمت کردم، اما من یک دختر کرمانشاه هستم و عاشق ایران. و در یک مهمانی دیگه خاطرم هست، اون خانمی که میزبان بود به ناگاه آمد و زد زیر گریه و گفتش که دختر 18 ساله او خواستن که به جنگ بره. شما تصورش رو بکنید، یک دختر 18 ساله، نه 1 سال، نه 2 سال، گاه 3 سال، 5 سال، میزان خودکشی به شدت در میان نیروهای مسلح اسرائیل بالا رفته. شما فکر میکنید اونا لذت میبرن در غزه این همه کشته شدند؟ شما فکر میکنید صدای اون شیونها رو نمیشنوند؟ شما فکر میکنید که سربازان اسرائیل اون جسدهای تکه تکه شده کودکان رو نمیبینند؟ شما فکر میکنید اونها ظالم هستند، ستمگر به دنیا اومدند؟ به همین دلیل برای که صحبتم رو کوتاه کنم، مردم یوکرین، مردم ایران، مردم اسرائیل، مردم فلسطین همه به گروگان گرفته شدند. ما بایستی که بیدار بشیم. این تنش خاموش نخواهد شد، اون رو ادامه خواهند داد تا حد نابود کردن شهرهای بزرگ ما. این ایران ماست. شما چطور به خودتون اجازه میدید که اگر حمله کنن امیدی هست؟ هیچ نخست وزیری، هیچ آقای نتانیاهویی، هیچ رئیس جمهوری، نه ترودو نه بایدن. ببینید بایدن چطور اکسیژن به این آخوندها میرسونه، تا میخوان بمیرن با اونها اکسیژن پامپ میکنن. اونها خواستار یک ایران آزاد و آباد نیستن. ایران آزاد و آباد به دست خود ما آزاد و آباد خواهد شد. جمعیت میلیونی، خرد همگانی با هم بودن. ممنون هستم. سپاسگزارم دکتر جان. من یه چند تا نکته رو بگم در تایید فرمایش‌های شما. البته قبل از هر چیز می‌خواستم بگم که متخصصان نظامی که میان تو این با من مصاحبه میکنن واقعا آدمای وطن پرستی هستن که خودشون رو نفروختن و بهای سنگینی دادن بابت این، و میتونم بگم متخصصین نظامی مردم ایران هستن و خودشون رو وقف مردم ایران کردن و خوشبختانه اینجا تریبونی شده که میتونن از این طریق با مردم صحبت کنن و نظرات دقیقشون رو بگن. و بله دقیقا اونا همیشه تایید کردن که جمعیت بالا، حالا حتی میلیونی هم نشه، 100,000 نفر به بالا، غیر قابل سرکوبه. یعنی خود اون جمعیت به لحاظ روانی دستگاه سرکوب رو از کار میندازه. یعنی همون موقع دستگاه سرکوب از رده میره بیرون دیگه، اون هیچ سرکوبگری نمیاد جلوی مردم. این در مورد اول. راجع به سیاستمداران خیرخواه گفتین. در تایید فرمایش شما میخوام فقط اینو بگم که سیاستمداران در اون چیزی که تا الان هست همه به کمک کمپانی ها، به کمک پول یه سری کمپانی و بانکدار به قدرت میرسن و اینجوری میتونن در قدرت بمونن و این هستش که اونها خیرخواه مردم خودشون هم نیستن. مثال بارزش که شما بهتر از ما میدونید همین داستان کووید بود. دیدیم چه کلاهبرداری کردن، چه کلاهی سر مردم گذاشتن با این واکسن ها. و مسئله خود سلامت در آمریکا که به اصطلاح مهد دموکراسی دنیا هست،
ببینید که چه جور مواد غذایی ناسالم و سمی به مردم آمریکا به وسیله این کمپانی‌های غذایی به مردم خورانده شده و سیاستمداران هم هیچ کاری نکردن غیر از این که قانون پشت قانون امضا کردن که این کمپانی‌ها بتونن مواد غیر سالم رو به خورد مردم بدن برای اینکه پول بیشتری در بیارن. خب این سیاستمداران نمیتونن خیرخواه یه مردم دیگه ای باشن. اینم راجع به این که مردم اسرائیل خودشون واقعا قربانی هستن. ببینید یهودیان بازرگانان توانمندی بودن از تاریخ خیلی قدیم، همیشه از سر تا سر دنیا اینا مسافرت میکردن و اجناس رو رد و بدل میکردن، از اینجا به اونجا میبردن میفروختن و خلاصه توانگر بودن و هستن، ملت بسیار توانگری هستن و این ملت رو الان یه لیبل مذهبی زدن به پیشونیشون و بردنشون، همه رو جمع کردن از این منطقه خاورمیانه بقیه جای دنیا. البته هنوز همشون نتونستن جمع کنن ولی جمع کردن بردنشون زیر بمب و موشک و اونجا گذاشتنشون و گفتن که شما باید کشور داشته باشین برای خودتون چون پیامبر شما اینجا مبعوث شده. یعنی دلیلشون هم اینه که اینجا جایی هستش که چون پیغمبر مثلا موسی اینجا اومده، بنابراین اینجا زمین شماست و شما باید همتون اینجا باشین، در صورتی که اصلا این ملت یهود پخش بودن در سراسر دنیا. برای همین هسته که شما هر جای دنیا میرین یهودی میبینید، یعنی از همین قوم یهود میبینید، از همین طایفه یهود میبینید. چرا؟ چون این ملت بازرگانی بودن و از سراسر دنیا میچرخیدن و حالا اینا رو دارن جمع میکنن بردن. یعنی میخوام بگم یه واقعا یه ظلم بزرگی دولت اسرائیل به خود مردم یهود کرده اول از همه و بعدم این دولت اسرائیل الان تبدیل شده به یه گوشه این یه جنگ ساختگی که یه طرفش خامنه‌ای، یه طرفش دولت، یه طرفش جمهوری اسلامی، یه طرفش دولت اسرائیل و از این جنگ و از این ولوش و از این هرج و مرجی که در خاورمیانه هست یه کسایی دارن پول در میارن. یه سری کمپانی نفتی هستن دارن پول در میارن، یه سری کمپانی اسلحه فروشی هستن دارن پول در میارن. حالا این پول از جیب مردم دارن در میارن، از منافع مردم ایران دارن در میارن، منافع مردم خاورمیانه و مردم آمریکا. مردم آمریکا سالی نزدیک 1 تریلیون دلار دارن پول وزارت دفاع خودشون رو میدن برای اینکه مثلا از مردم آمریکا مثلا دفاع بکنه در برابر تروریستای خاورمیانه. به اصطلاح اولا مردم خاورمیانه رو همه رو در سطح به اندازه تروریست تقلیل دادن به وسیله اسلام و اینجوری. یعنی میخوام بگم یه جنگ روانی بزرگ علیه مردم دنیاست، این فقط علیه مردم خاورمیانه نیست. اینم فقط خواستم تایید فرمایش شما بکنم. و اینکه حالا ما چی کار کنیم و راجع به اشاره کردیم به تحلیلگران. ببینید تحلیلگرانی که تو این رسانه ها میان اینا حقوق میگیرن، یعنی بابت هر بار حضورشون یه مبلغی دریافت میکنن و اگر اون حرفی که میخوان ازشون زده بشه رو نزنن، اگر اون تحلیل دلخواه رو ندن، دیگه دعوت نمیشن به همین راحتی و این درآمد از دست میدن. بنابراین اینا مسئولشون میذارم تحلیلگران اجاره‌ای. اینا که ممکنه دکتر هم باشن، تحصیلات هم داشته باشن، نمیدونم ممکنه واقعا سوادی هم داشته باشن، ولی اون چیزی که با حقیقت رو به مردم نمیگن، چون اگر بگن دیگه دعوت نمیشن. بنابراین باید مطابق دلخواه اون رسانه و در چارچوب اون رسانه صحبت کنن. اینم در مورد اون و راجع به راه حلی که ما همیشه راجع به صحبت کردیم، خرد جمعی. و تو برنامه قبلی که با هم داشتیم راجع به درماندگی، شما به این نکته خیلی مهمی اشاره کردید و اینکه برای اینکه راه خروج از درماندگی به غیر از اینکه ما باید به ترس‌های خودمون غلبه کنیم و بشناسیم، این هستش که دست بقیه رو بگیریم، دست اون آدم ناتوانی که کنار دستمون رو بگیریم، به جای اینکه تحقیرش کنیم، به جای اینکه بی‌تفاوت بشیم و کنارش رد شیم. اینه که اون به این خرد جمعی ما سوخت میرسونه و باعث میشه که ما جامعهمون توانمند بشه. و در ضمن ما رسانه نداریم، درسته، ولی ما همدیگر رو داریم. هر کدوم از ما میتونیم حداقل 10 نفر دور و بر خودمون رو آگاه کنیم. اب نداره اگر مثلا پدرمون، مادرمون، برادرمون، خواهرمون گوش نمیده، مثلا ما داریم راجع به جمعیت میلیونی حرف میزنیم، اون اهمیتی نمیده، شما فقط بگو، بذار یه بار شما بگی، یه بار میره سر کارش میشنوه، یه بار دوستش بهش میگه و بالاخره میفته دنبال این. یعنی این موضوع وقتی هی تکرار میشه توی جامعه،
این تبدیل به یه چیزی میشه که اتفاق میفته واقعا. بنابراین فقط گفتنش مهم هست، بس نقش خودمون رو باید جدی بگیریم و بریم دنبال اینکه این کار رو انجام بدیم و این بازی رو از دست این کمپانی هایی که دنبال پول هستن در بیاریم و به فکر آینده خودمون باشیم، به فکر آسایش و آینده که برای فرزندانمون میخوایم بسازیم، بدونیم خودمون رو مسئول بدونیم. نه، بازی دست اونا نیست، بازی دست ماست و اونها همه تلاششون به کمک این رسانه ها و این سیاستمداران تقلبی این هستش که با سرنوشت ما رو به دست بگیرن و بتونن ثروت ما رو بدزدن، به همین راحتی، به همین سادگی. شما اگه صحبت دیگه دارین گوش میکنیم دکتر جان. چشم. دقیقا هم از که شما فرمودید. ببینید این هم جالب هست. مسیحیت چند سال داره؟ 2000 سال. یهود 3200 سال. اسلام 1400 سال. حالا بیایم سری هم بزنیم به قبل از اونها. اینا یک جوری القا کردن که مسیحا فکر میکنن پیش از اون چیزی نبوده واقعا، یا یهودیان فکر کنن پیش از این مذهب چیزی نبوده. شما فرهنگ یهود رو داشتید و در عربستان، در سرزمین حجاز، یک فرهنگ فوق‌العاده. و چرا؟ این برمیگرده به جغرافیا و اقلیم. ما در نیمکره شمالی شاهد یخبندان هستیم. عصر یخبندان هست. ما حدود 12,000 سال هست که از عصر یخبندان خارج شدیم. بنابراین اونچه که امروز شما به اون حجاز میگید، یا این سوی آن سوی زاگرس یا سرزمین مصر، شما در این مناطق هوای متفاوتی دارید و این باعث میشه که شما شاهد به دنیا اومدن تمدن‌های بزرگ بشید. برای نمونه هیچ واقعیتی نداره که پیش از اسلام در عربستان دخترهای خودشون رو زنده به گور میکردن. درست برعکس، شما یک تمدن بزرگ رو در اونجا دارید، آموزش رو در اونجا دارید. واقعا این هست زیبایی این فلات ایران، اونچه که امروز از اون با فلات ایران یاد برده میشه. و افشین گرامی، این مثلا بسیار مهم هست که ما اخیراً کشفیاتی داشتیم که حضور انسان در حجاز برمیگرده به 85,000 سال پیش. ابزارسازی میکردن، زبان رو میرن که به اون حیات بدن. این زبان عربی 2 روزه به دنیا نیامده، این زبان هیبرو 2 روزه به دنیا نیامده. هیچ ارتباطی هم به مذهب یهود نداره، هیچ ارتباطی به اسلام نداره. اسلام آمده و این زبان رو گروگان گرفته که بله این دیگه بهترین کتاب دنیاست، یا دیگه تورات رو دست نداره. شما اینها رو که بخونید آدم واقعا متاسف میشه. حالا شما اگر سری بزنید به 10,000 سال پیش، به 20,000 سال پیش، یا در همین سرزمین خود ما، شاهد حضور تمدن‌های زیادی هستید، فرهنگ‌های متفاوتی هستید، چقدر زیبا هستند. و بعد متوجه میشید که چرا این زبان‌ها اینقدر قدرتمند هستند. شما نگاه کنید به زبان فارسی، شما فکر میکنید این زبان نتیجه 200-300 سال هست، یا 1000 سال هست، یا 10,000 سال هست، برمیگرده به گذشته. حالا در همین سرزمینی که برخلاف نیمکره شمالی که ما شاهد عصر یخبندان هستیم. افشین گرامی، یخبندان یعنی واقعا یخ. یعنی شما اگر خونه‌ای داشتید بیاید بیرون، سرتاسر خونه شما توی یخ فرو رفته. این اقیانوس‌هایی رو که شما می‌بینید یخ روی اونها بسته، یعنی شوخی بردار نیست. و اینجاست که می‌بینید چرا هوموساپینس ها، گذشتگان ما، به اروپا مهاجرت نمی‌کنند. مدت‌ها بعد به اروپا مهاجرت می‌کنند، به نواحی شمال. در این سرزمین ما باقی میمونن، در این فلات ایران، و شروع به دور زدن میکنن و در هم رفتن و کوچندگی. و این در هم رفتن و این کوچندگی است که باعث شده که زبانهایی که یک ریشه دارن شاخه‌های متفاوتی بدن، که 2 شاخه این برای نمونه هیبرو و عربی. برگردیم باز به سرشناس‌ترین واژه این 2 زبان، سلام و شالوم، به معنای صلح، پیس، و حتی گرامر اونها. و به ناگاه شما شاهد حضور آدم‌هایی هستید که همه چیز رو به گروگان میبرن و از اون استفاده میکنن و برچسب‌های جدیدی رو وارد میکنن. و دنیا واقعا بسیار از این رسانه‌ها و این سرویس‌های اطلاعاتی شرکت‌های بزرگ به این راز بزرگ پی بردن. یعنی نمیخوان که میان شما و این تاریخ پیوندی ایجاد بشه. آینده ما در گروی پل زدن میان علم مدرن هست و تاریخ. ما نیازمند به تاریخ هستیم، ما نیازمند به فرهنگ هستیم. بدون تاریخ، بدون فرهنگ، علم ناتوان هست.
فرهنگ عصای دست علم ما خواهد شد، دستوار ما خواهد شد. اینه که من بارها از این گنجینه صحبت کردم که ایران به راستی ثروتمندترین سرزمین دنیاست، به خاطر گنجینه انسانیش، به خاطر گنجینه فرهنگیش، به خاطر گنجینه تاریخیش. و زمانی که پلی زده بشه میان این گنجینه تاریخی و این علم مدرن، نه تنها ایران ما رو آباد و آزاد خواهد کرد، منطقه رو تکون خواهد داد. افشین گرامی، این موج منطقه رو خواهد گرفت و این شرکت‌های بزرگ نگران این موج هستن. وحشت دارن ازش. وحشت دارن از این موج، برای که این موج فرهنگی نمیدونه چه کار میکنه. موج فرهنگی بیداد میکنه، یعنی میزنه همه چیز رو واقعا داغون میکنه، یک چیز درست و حسابی رو واقعا از دلون بیرون میاد. موج فرهنگی، شما نگاه کنید به همین زبان، اینی که واقعا مهم هست برای هم میهنان ما با فرهنگ یهود هم آشنا بشن. هم میهنان یهودی ما پیش از اون که کلیمی باشن یهودی بودن، ایرانی بودن، دارای اون فرهنگ هستن، به مراتب کهنسالتر از مذهب یهودی هستن. و اینجاست که واقعا مهم هست که ما فرصتی بدیم تا با اون فرهنگ، با هنرمندان اون زمان، با فرهیختگان اون زمان هم آشنا بشیم. همش نریم هی دلار راست بشیم جلو یک دیوار، یک کاغذ بذاریم لای اون دیوار ندبه و کلمون رو تکون بدیم که بله ما با فرهنگ شما آشنا شدیم، حالا واسه که با خدا ایجاد ارتباط کنیم چشمامو میبندم و این کاغذ رو میذارم لای دیوار. اینی که واقعا آدم خجالت میکشه واقعا این صحنه ها رو که میبینه. یا از اون طرف در این مسجد در منطقه شرق جروزالم، خود من اونجا رفتم، یه تکه زمین رفته بالا، میگن اینجا محمد سوار یک حیوانی شد که بال در آورد و میخواست بره و زمین رو با خودش کن، و چون زمین رو داشت با خودش میکن، این جبرائیل آمد و جلوش رو گرفت، گفت محمد چه کار میکنی فلان. و این موقع حالا اینو دارن تو سر کله هم میزنن و نمیدونم افشین جان شما به جروزالم رفتید یا نه. فاصله این دیوار ندبه که کاغذ رو میگذارن روش که هیچ ارتباطی هم به کینگ دیوید و کینگ سلیمان نداره، اینها رو رومی ها ساختن، هیچ ارتباطی، داستان هم عقل بازی است. و اون تکه زمینی که کنده شده رفته بالا در اون مسجد با اون گنبد طلایی، فاصله بین اینها 5 دقیقه است. یعنی شما نگاه کنید چه تنشی در این 5 دقیقه ایجاد کرد. حالا شما یک کلیسای هم اونجا دارید، خود من اونجا رفتم، 2 تا فرقه مسیحیت هست. چند سال پیش من خاطرم است که اونجا بودم، یکی از این کشیش‌ها، رئیس این کلیسا، با چاقو حمله کرد به رئیس اون یکی کلیسای دیگه. حالا اونجا ادعا میشه که عیسی اینجا مصلوب شده، همه رو هم قانع کردن و توریستا میان به عکس میگیرن و دعا میکنن و اون دیوار ندبه که دلار راست میشن و اون مسجد هم که نماز بخونن و بعدم بزنن تو سرکله هم دیگه. و شما ببینید جالب هست، حتی زمانی که با آدمای تحصیل کردن صحبت میکنین در این دام افتادن. به شما گفتم در برنامه پیش، شما زمانی که درمانده هستید، زمانی که در استیصال هستید، زمانی که ترس شما رو گرفته یا درد یا بیماری، به هر چیزی رو میارید و اینها روی ضعف‌های ما سرمایه گذاری میکنن، روی درماندگی‌های ما سرمایه گذاری میکنن. و به همین دلیل هم هست که به درماندگی‌های ما در فیلم‌های سینمایی جایزه میدن. شما نگاه کنید به همین فیلم‌های ایرانی که در اروپا، فستیوال کن، فستیوال ونیز جایزه میگیرن. شما این فیلم‌ها رو نگاه میکنید، همش ذکر مصیبت هست، آخر سر هم مرموز تموم میشه. یعنی شما نمی‌فهمید چی شد آخرش. حالا اگر هم اعتراض کنید به شما این رو میگه که شما نمیفهمید، این خیلی در سطح بالای اینتלקچوال است و راه حلی هم پیشنهاد نمیدن، توش سازماندهی نیست، توش راه حل نیست، اما ذکر مصیبت تا دلتون بخواد هست. اینی که دارم میگم که ما باید مراقب باشیم در دام درماندگی، ابتذال، بدبختی و نگونبختی نیفتیم. شما مردمی هستید در سرزمینی به دنیا آمدید که واقعا یک سعادت بزرگ هست، یک افتخار بزرگ هست. ایران همه چیز به شما داده، یک سرزمین حاصلخیز. نگاه کنید به خوزستان، نگاه کنید به سیستان و بلوچستان، به تاریخ سیستان و بلوچستان، هم حظ میکنه، به فرزندان سیستان و بلوچستان، به قهرمانان ما. نگاه کنید به یعقوب لیث صفاری، یکی از پدران زبان فارسی است. اگر او نبود ما امروز
فارسی رو نداشتیم. او هم مانند فردوسی یکی از پدران ماست. شما نگاه کنید به شمال ایران، شما نگاه کنید به حضور انسان در حجاز 70,000 سال پیش، 60,000 سال پیش. اینها گذشتگان ما هستند. اینها گذشتگان ما هستند. اینها دختر زنده به گور نمی کردن. اینها هوای همدیگر رو داشتن. اینها دست همدیگر رو گرفتن تا اینکه به شما و به من حیات دادن. باسی سپاسگزار اون باشیم. ما خودمون رو داریم، ما کسی دیگری رو نداریم، اما همین خودمون رو داشتن به قدری قدرتمند هست، به قدری توانمند هست که هیچ نیروی نمیتونه اون رو جلودار اون باشه. سپاسگزارم. ممنون هستم، ببخشید که پرحرفی. نه عالی بود، استفاده لذت میبریم دکتر جان از صحبت‌های شما. من فقط شما گفتین که یهودیان ایرانی هستن، من فقط میخوام اینو به خدمت همه هموطنان بگم. من تجربه که خودم داشتم با هموطنان یهودیمون واقعا عاشق ایران بودن. این من عاشق‌تر از اینها در بین هموطنان ندیدم. واقعا اصلا خونه دل میخورم برای ایران، انقدر دوست دارن و چقدر میشناسن فرهنگ ایران، چقدر بها میدن و ما میتونم بگم که حتی مدیونشون هستیم به خاطر حفظ خیلی از آثار فرهنگیمون به دست همین یهودیان. و سپاسگزارم که شما اشاره کردیم به این موضوع و اگه صحبت پایانی دارین گوش میدیم به صحبتاتون. باور کنید من وقتی که در اسرائیل بودم و با هم میهنان ایرانی صحبت میکردم، شما نگاه کنید، یک آقای اومد به من دست داد، گفتش من ممنون هستم از سخنرانیتون، بهره بردیم از این حرفا و دوست دارم در خدمتتون باشیم و این چیزا. گفتم اسم شما چی است؟ گفت بهرام. گفت بهرام. گفتم چقدر فارسی رو خوب صحبت میکنید، ایران به دنیا آمدید؟ گفتن نه، من در اسرائیل به دنیا آمدم اما ایرانی هستم، پدر و مادر من هم ایرانی هستن. اینقدر من خاطرات خوب دارم از این سرزمین. نه بدون تردید همونطور که خود شما گفتید ما خودمون رو داریم، ما خودمون رو داریم. هم میهنان ما در اسرائیل باستی بدونن ما خودمون رو داریم و ما به فرهنگ‌های متفاوتی حیات دادیم. اونها دلنگران این فرهنگ هستند. اونها میخوان این فرهنگ رو با فرهنگ بانکداری جایگزین کنن، با فرهنگ درماندگی جایگزین کنن. همونطور که خود شما اشاره کردید، نگاه کنید بیماری در ایالات متحده آمریکا، نگاه کنید به کووید 19. از کووید 19 به سادگی نگذرید. در همین کالیفرنیا رفتن به دریا قدغن اعلام شد. تنفس کردن اکسیژن در کنار دریا گفتن غیر علمی است. شما باسی که در خانه بمانید و همه گوش کردن. در قرن 21 همه گوش کردن، همه گوش به فرمان قدرت شدن. شرکت‌های بزرگ، سرویس‌های اطلاعاتی و رسانه‌های اونها. ما با اونها در نبرد هستیم، نه با 4 تا آخوند، نه با روح الله خمینی. و این رو هم هیچ وقت فراموش نکنید. این مردم اسرائیل نبودن یا مردم انگلستان. این رادیو اسرائیل بود، این رادیو BBC بود که مردم آدرس میداد در سال 57 برای خودکشی سال 57. ممنون هستم. سپاسگزارم ازتون و تا دیداری بعد. به امید دیدار. ممنون هستم. به امید دیدار.